خب رسیدیم به رج 16 و انتهای رج 15 بودیم. باید وقتی که اینجا بست و پای کوتاه رو زدم یه زنجیره میزنم و به بالای ادغام اجازه بدید من زنجیرش رو نشون بدم خدمتون. به گندمی بالای ادغام باید یه دونه بست بزنیم. خب الان رج 16 رو میخوایم شروع کنیم. یه زنجیره میزنیم و یه پای کوتاه همین قسمت 3 تا زنجیره میزنم، میرم بالای، ببینید گندمی بالای ادغام کاملا مشخصه، یه پای کوتاه میزنم، دوباره 3 تا زنجیره میزنم، گندمی بالای ادغام یه پای کوتاه میزنم، 3 تا زنجیره دوباره و گندمی ادغام پای کوتاه. وقتی که 3 تا از این 3 زنجیره ها درست کردیم، حالا دوباره 3 تا زنجیره میزنم. این دفعه روی گندمی پای ادغام نمیزنم، این دفعه کنار ادغام میزنم. ببینید ما یه تک زنجیره اونجا داشتیم، پس اینجا حالا پای کوتاه میره کنار ادغام. دوباره 3 تا زنجیره میزنم و ادغامو میزنم کنار، دوباره پای کوتاه میشه تو این فضای تک زنجیره کنار ادغام. پس ببینید به این ترتیب شد. تا اینجا شد 5 تا 3 زنجیره و دوباره 4 تای بعدی رو خیلی مثل ابتدای کار 3 تا زنجیره میزنم روی گندمی بالای ادغام پای کوتاه، دوباره 3 تا زنجیره روی گندمی بالای ادغام پای کوتاه میزنم، 3 تا زنجیره روی گندمی ادغام پای کوتاه میزنم و 3 تا زنجیره گندمی ادغام پای کوتاه. رسیدیم به انتهای گلبرگمون، یه زنجیره میزنم، مستقیما میرم روی گندمی ادغام دسته بعدی به همین ترتیب 3 تا زنجیره میزنم رو گندم. پس ببینید ما الان اینجا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا 3 زنجیره داریم و پای کوتاه هم که مشخصه 10 تاست، 10 تا پای کوتاه داریم. ببینید فقط این ادغام وسطیه، یعنی 4 تا ادغامو معمولی گفتم، ادغام وسطیه هستش که دورش، یعنی همون ادغام آره دیگه میشه وسطی، دورش من پای کوتاه زدم و 3 زنجیره از روش رد شده. خب تا پایان کار، تا پایان این رج، یعنی پایان رج 16 به همین ترتیب میبافیم. برای اتصال برمیگردیم، روشو میگم خدمتتون. خب رسیدیم به انتهای رج 16. من آخرین تک زنجیره رو زدم، وصل میکنم به اولین پای کوتاه ابتدای رج 16. خب ببینید الان توی ابتدای رج 17 ما باید داخل این فضاهای 3 زنجیره پای کوتاه ببافیم. پس من خودم رو باید بست میبرم توی فضای 3 زنجیره، یه زنجیره میزنم و 3 تا پای کوتاه همینجا میزنم. فضای بعد هم 3 تا پای کوتاه، فضای بعد هم 3 تا پای کوتاه، فضای بعد هم 3 تا پای کوتاه، توی این فضایی که دور پای ادغامی بود من باید یه دونه پای کوتاه بزنم، 3 تا زنجیره و یک پای کوتاه تو همون فضا. ببینید
یه کاری کردم که این یه ذره نوکش اومد با. پس این 4 قسمت هم دوباره 3 تا تو هر فضا 3 تا پای کوتاه میبافم. فضای بعدی هم 3 تا پای کوتاه. فضای بعد 3 تا پای کوتاه. تو آخرین فضای 3 زنجیرم 3 تا پای کوتاه. این سری گلبرگا تموم شد. مستقیما میرم تو فضای 3 زنجیره سری گلبرگای بعدیم. 3 تا پای کوتاه 3 تا پای کوتاه میزنم. به این قسمت که رسیدم که ما 2 طرف پای ادغام پای کوتاه زده بودیم، تو این فضای 3 زنجیرش یه پای کوتاه 3 تا زنجیره یه پای کوتاه میزنم. ببینید در نهایت ما گلبرگمون به این شکل در میاد. من خودم وقتی که دارم ماندالا میبافم، بعضی از ماندالاها به یه موقعیتی میرسه که شما احساس میکنید میتونید اینو به عنوان مینی ماندالام استفاده بکنید. من خودم این کارو میکنم. تقریبا تا جایی که میبینم ماندالا دیگه خیلی محکم شده و شکل زیبایی به خودش گرفته، به عنوان مینی ماندالا استفادهش میکنم. نظر من اینه که تو این رج، یعنی تا پایان رج 17 رو که بافتید، میتونید به عنوان مینی ماندالا استفاده کنید. البته نه با نخ مکرومه‌ای که من بافتم خیلی کلفته و خیلی زیبا نمیشه. من برای فیلم برداری گرفتم، ولی شما با نخ ظریف که تا اینجا ببافید خیلی زیبا میشه و به راحتی میتونید به عنوان یه مینی ماندالا ازش استفاده کنید. تا انتهای رج 17 میبافم، برمیگردم. خب رسیدیم به انتهای رج 17. آخرین 3 پای کوتاه رو میزنم و وصل میکنم به ابتدای رج. خب ببینید برای رج 18 ما باید روی تک تک پای کوتاه ها پای کوتاه ببافیم. ما اگه یادتون باشه داخل الان 4 تا فضای 3 زنجیره داشتیم که میشه 12 تا پای کوتاه. این داخلم که اینجا یه پای کوتاه 3 زنجیره و یه پای کوتاه داشتیم. پس ببینید من باید اینجا روی تک تک پای کوتاه ببافم که سرجم میشه با این پای کوتاهی که اینجا بافتم میشه 13 تا. اجازه بدین من یک بار بشمارم که خیلی راحت بشه. درسته، میشه 13 تا پای کوتاه میبافم. یه زنجیره رو همین قسمتی که بست زده بودم، این اولین پای کوتاهم بود. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. رسیدم به پای کوتاه 3 زنجیره پای کوتاه 13 هم میزنم. با یه پای کوتاه میرم داخل فضای 3 زنجیره. یه پای کوتاه زدم، 3 تا زنجیره، دوباره یه پای کوتاه زدم و به همین ترتیب تا اینجا دوباره میشه 13 تا پای کوتاه بعدی رو میزنم. 13می در واقع اونیه که پای کوتاه بوده، بقیهش 3 تا پای کوتاهایی بوده که داخل این 4 تا فضا زدم. پس اینو تا انتها میزنم. ادامه فیلم رو میام خدمت. ترجیح دادم که فیلم بگیرم از این قسمت. پس ببینید من یه پای کوتاه زدم، 3 زنجیره یه پای کوتاه، 13 تا پای کوتاه دیگه باید ببافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 و 13.
فکر کردم که بهتر بگفتم تا اشتباه نکنید. پس ما به غیر از پای کوتاه، 3 زنجیر پای کوتاه، 13 تا پای کوتاه دیگه میبافیم تا برسیم به این انتها و مستقیما میریم توی دسته بعدی. ببینید این قسمت تنها کاری که ما انجام میدیم بافت پای کوتاه است، ولی فقط باید بشمارید. پس ما تو هر قسمت 13 تا پای کوتاه میزدیم، میریم توی این فضا، یه پای کوتاه، 3 زنجیر، یه پای کوتاه، دوباره 13 تا پای کوتاه این سمت. من مستقیما میرم روی پای کوتاه. این ببینید 3 تا پای کوتاه اولمه، رو پای کوتاه اول یه پای کوتاه میزنم و به همین ترتیب باید برم جلو، مثل بافتی که این قسمت انجام دادم. پس ما این سری پای کوتاه ها رو میبافیم. برای بست رج 18 برای ادامه کار برمیگردیم. خب به انتهای رج 18 رسیدیم، بست میزنیم به ابتدای رج. برای شروع رج 19 ببینید ما اینجا باید اولین پای کوتاه رو که الان بست زدم روش پای کوتاه نمی بافم، رها میکنم، میرم روی پای کوتاه بعدی، یه بست میزنم، یه زنجیره. خب پس الان این میشه اولین پای کوتاهم، یعنی از اینجا شروع میکنم، 13 تا میبافم تا بالا و بعد میرسم به این فضای 3 زنجیره. بشمارم ببینم که درست در میاد. این اولی میشه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 13. درست. پس ما این میشه اولین پای کوتاهم، روش پای کوتاه میبافم، اولین پای کوتاهمه و تا انتها میرم بالا. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 و 13. میرم داخل فضای 3 زنجیره، یه پای کوتاه میزنم، 3 تا زنجیره و یه پای کوتاه دیگه. خب پس حالا این سمتم باید 13 تا پای کوتاه ببافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. قرار شد که یکی از پای کوتاه رو رها کنیم، مثل ابتدای رج که یک رو رها کردیم. خب بعد میریم توی ردیف بعدی، ولی برای اینکه ما اشتباه نکنیم بافتمونو، من به این پای کوتاه توجه زیادی نمی کنم، چون ممکنه شما مثلا پیش اومده باشه تو رج‌های قبلی یه پای کوتاه اضافه بافته باشین یا یه پای کوتاه کم بافته باشین. پس برای اینکه کارمون درست در بیاد من از این انتها میشمارم، 13 تا میام پایین و رو اون پای کوتاه بست میزنم. ببینید میشماریم به این صورت: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. پس ببینید من الان باید روی این پای کوتاه بیام، پای کوتاه بیام. خب پس کارمون در واقع درست آمد، چون این پای کوتاه و این پای کوتاه بافته نشد، یعنی یه پای کوتاه از این سمت بافته نشد و یه پای کوتاه از این سمت بافته نشد. این رج تنها مشکلش شاید همین مسئله باشه، ولی فقط ما پای کوتاه داریم میبافیم. پس من این توصیه رو به شما میکنم که از انتها 13 تا بشمارید و پای کوتاه بزنید و این سمت هم از این سمت 13 تا بزنید و دیگه هرچی اون وسط موند رها میشه. و خب رسیدیم به انتهای رج 19، شروع رج 20. آخرین پای کوتاه رو زدیم، وصل میکنیم به ابتدای رج، وصل میزنیم به ابتدای. خب
شروع رج 20 دقیقا مثل رج 19 انجام میشه، به این ترتیب که اولین پای کوتاه رو ما رها میکنیم، وارد دومین پای کوتاه با بست میشیم، همینجا یه زنجیره میزنیم و از اینجا 13 تا میشماریم و میریم جلو. اگه فکر میکنید ممکنه اشتباه باشه بهتر از این سمت بشمارید. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13، یعنی همین پای کوتاهی که من الان روش بست زدم. پس شروعمون به این ترتیبه که یه پای کوتاه روش میزنیم و میریم جلو. 13 تا پای کوتاه هستش تو این فاصله تا انتها. 13 تا پای کوتاه میزنیم تا برسیم به فضای 3 زنجیره. این هم 13مین پای کوتاه. خب برای حالا میریم داخل این فضای 3 زنجیره، یه پای کوتاه، 3 تا زنجیره و یه پای کوتاه و این سمت هم 13 تا پای کوتاه باید ببافیم. شروع میکنیم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. خب این پای کوتاه رها میشه. برای اینکه وارد گلبرگ بعدی بشیم، بازم برای اینکه اشتباه نکنیم بهتره از این سمت بشماریم تا ببینیم به کدوم پای کوتاه باید اتصال رو انجام بدیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. پس من باید به این پای کوتاه اتصال انجام. ببینید این پای کوتاه و این پای کوتاه بافته نمیشه، یعنی از هر طرف یه دونه پای کوتاه رها میشه. همین کار رو ادامه میدیم تا برسیم به ابتدای رج. تا رج 20 رو کامل انجام میدید. برای اتصال برمیگردیم. بست رج 20 رو میزنم به ابتدای رج و رج 21 رو به این ترتیب شروع میکنیم که ما باید این قسمت 10 تا پای کوتاه ببافیم. پس برای اینکه اشتباه نشه ما از این سمت شروع به شمارش میکنیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. پس ببینید من تا این پای کوتاه باید بست بزنم و بیام جلو، یعنی میشه 4 تا 1 2 3 و این یکی که بست زدم میشه 4 تا. پس ببینید اولین بست رو که ابتدای کار زدم، دومین بست، سوم و چهارمین بست. همینجا یه زنجیره میزنم و یه پای کوتاه تا انتها پای کوتاه ها رو میبافم و میرم جلو تا به 3 زنجیره برسم. این قسمت شامل 10 تا پای کوتاه هستش. شما بهتره بشمارید تا اشتباه نشه، چون شمارش تو این قسمت خیلی مهمه. حالا با یه پای کوتاه وارد فضای 3 زنجیره میشم، 3 تا زنجیره و یه پای کوتاه دیگه. دوباره از این سمت 10 تا میشمارم و میام پایین. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. خب 3 تا زنجیره میزنیم این قسمت و ببینید الان باید توی این فضا، یعنی ببینید اینجا ما 2 تا پای ادغام داشتیم، تو این قسمت با هم باید بگیریم و 4 تا پای دوبل نیمه ببافیم و ادغام کنیم. پس ببینید من
2 تا نخ میندازم دور قلاب، میام روی این فضا، میگیرم 2 تا رو و پای دوبل نیمه میبافم، یعنی آخرین نخ رو نگه میدارم. دومین پای دوبل، سومین پای دوبل و 4. خب ببینید الان 5 تا نخ دور قلابم هست، همه رو با هم میگیرم و مثل حالا تکرار قبله، پس 3 تا زنجیره میزنم و دوباره باید بیام این قسمت وصل بکنم. طریقه وصلم به خاطر اینکه بازم اشتباه نکنم از سمت بالای کار میشمرم 10 تا پای کوتاه میام پایین و به دهمی وصل میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. پس معلومات به این پای کوتاه، روی این پای کوتاه یه پای کوتاه بزنم. به این ترتیب شد کارم. دوباره ما پای کوتاه ها رو میبافیم تا بالای کار شامل 10 تا پای کوتاه است. میبافیم و تو فضای 3 زنجیره یه پای کوتاه، رسیدم به فضای 3 زنجیره یه پای کوتاه، 3 تا زنجیره و یه پای کوتاه. حالا همین مسئله مثل قبل تکرار میشه. پس ببینید ما بافتمون به این ترتیب شد. از اینجا 10 تا پای کوتاه میزنیم، این فضای 3 زنجیره که یه پای کوتاه، 3 زنجیره یه پای کوتاه است. بعد از رو پای کوتاه دیگه 10 تا پای کوتاه میبافیم، به دهمی که رسیدیم 3 تا زنجیره میزنیم، توی پای کوتاه این چند رج پایین تر پای دوبل نیمه، 4 تا پای دوبل نیمه میزنیم و تکرار رج تا انتها ببافید. برمیگردیم.